این صدای قلب من است. این صدای قلب من است که زیر برگ‌های زرد پاییزی له شده است. فریاد میزند، فریاد میزند. میخواهم زنده باشم، میخواهم بهاری باشم. مرا به جنگل خیالی خودت در خزان، در صحرای خیالیت قدم زنان تنها رها کردی و قلبم را، شیره اش را مکیدی و قلب خوش شده مرا با برگ‌های پاییزی به زمین ریختی. لعنت بر تو. قلبم فریاد میزند، فریاد میزند. گوش کن، فریاد میزند. آهسته آهسته زندگی می کردم. صداقت داشتم، قلبم پاک بود، گول خوردم. شرفت را گرو گذاشته بودی، ولی حتی ضامن تو که شرفت بود زیر پاهای خود خورد کردی. دنبال آرامش قلبم میگردم. می آید. آرامش را خدا میدهد. مثل این سیمهای تار قلبم را نوازش میدهد. فریاد میزنم، من زنده ام. من عاشق خدایم هستم. هیچ کس نمیتواند این عشق را از وجودم تویی کند، حتی تو. گوش کن، بازی بس است. بازی بکن با خود، نه با من و دیگری. برو در خیال خود با خود بازی کن، با قلب خود بازی کن. این سیم تار من است، این سیم تار قلب من است که فریاد میزند. من دوباره پرواز خواهم کرد. رقص کنان فریاد خواهم کرد. لب به تبسم می گشایم و فریاد می زنم. من عاشق خدایم. چقدر آرامش، چقدر رویای وحشت
از مغزم بیرون کردم، آرامش جدیدم هدیه خدای من است. و الان میرقصم، رقص سما میکنم، آواز میخوانم، شعر میسرایم، آزادم، آزاد آزاد. برو خود را زیر خاک دفن کن. قلب من تازه شده است. این فریاد یک زن شرقی است که فریاد می‌زند من آزادم.